امام صادق علیه السلام فرمودند که صدیر سیرفی بر پدر من حضرت امام باقر علوم النبیین علیه السلام در ماه رمضان وارد شد. فرمودند که ای صدیر میدانین چه شبهایی است؟ عرض کرد که بله جانم به فدای شما میدانم این شبهای ماه رمضان است. چه شده در این شبها؟ فرمودند که ای صدیر آیا میتوانی در هر شب از این ماه رمضان 10 نفر از فرزندان حضرت اسماعیل علیه السلام که غلام و برده باشد اونها را بخری در راه خدا آزاد کنی؟ عرض کرد که پدر و مادرم به فدای شما من اینقدر مال ندارم. یکی کمتر کرد 8 7 6 تا رسید به یکی و هر مرتبه صدیر میگفت نه اونقدر قدرت ندارم. فرمودند صدیر آیا میتوانی در این ماه رمضان هر شب 1 نفر مسلمان را افطاری بدهی؟ صدیر گفت چرا میتوانم، بلکه 10 نفر را من میتوانم هر شب افطاری بدهم. فرمودند منظورم همین بود که آیا میتوانی 1 نفر از شیعیان را 1 نفر از مؤمنین را از مسلمین را افطاری بدهی؟ پس این هست ثواب عظیم افطاری دادن در ماه رمضان.